کنون که بر کف گل جام باده صاف است، به 100,000 زبان بلبلش در اوصاف است. بخواه دفتر اشعار و راه صحرا گیر، چه وقت مدرسه و بحث کشف کشاف است. فقیه مدرسه دی مست بود و فتوا داد، که می حرام ولی به ز مال اوقاف است. به درد و صاف تو را حکم نیست، خوش درکش که هرچه ساقی ما کرد عین الطاف است. ببرز خلق و چو عنقا قیاس کار بگیر، که صیت گوشه نشینان ز قاف تا قاف است. حدیث مدعیان و خیال همکاران، همان حکایت زردوز و بوریاباف است. خموش حافظ و این نکته های چون زر سرخ، نگاه دار که قلاب شهر صراف است. خموش حافظ و این نکته های چون زر سرخ، نگاه دار که قلاب شهر صراف است.